دوستا سلام علیکم. آوازه ماجر برکدو کستا یک بلوگ آدبارا پریشان کده. اگر چه تبالی اتر صحیح نوٹیفیکیشن نشده، صحیح امرم بر نشده، تو خود حکومت هم کستا رای خو گم کده، پریشانه که چیز کار کنه نکنه. باز وزیر اعلی خیبر پختونخوا هم گفت ما قبول نمونم. اصل مسئله یہ کہ حکومت پاکستان قد حکومت طالبوں بسیار سخت اختلاف پیدا کرده. پاکستان مگر کی طالبوں تمام دہشت گردار ہے، افغانستان پناہ ده و چیزی که در پاکستان دهشت گردی میشه تمام شکست پلانینگ شی یا منصوبه بندی شی تر حضو تمام مگر در افغانستان میشه. دیگه شما خبر دارین که چند روز پیش در یک روز 20 تنه انفجار شد در خیبر پختونخوا. از خاطر که اوضاع خرابه خو کوشش نکن که قدر ایست و را برین در بازار برشین. او زمان دیگه خدا نجات بده. اگر وہ انفجار شنا بس خاتونو منتیش تیت پرک شنا دیگه هزار طرف که است خجالتی نه. دیگه ما از خاطری ماجر برکدو از تمام شما خواهش نم که ترس نخرین، هیچ ورخطا نشین. کار خورا بالکل مثل روزمره در اطمینان کارای خو جاری بیلین، قطعا ترس نخرین. حالی با اولی موقع کٹانیه دیگه کٹان بود تمام شما رو جای میدادم. هر چهار طرف دیوال خو سنگر میگیره تو مار کس میمد پدر خنالت مکد که میمد تا که زنده بودم خو میزدم که شمار کس غرض نگره. خو یک سولی کتام ندارم دیگه. مگر شما را مگم که وام نکن در دل خو ترس نخرین. همینجا هیچ کار نمیشه در امید خدا را. خب بله سیاستا اعتبار نیه که گو روزی گو گڑبڑ شدن، لیکن شما بالکل ورخطا نشین، هم ترادی زندگی کن تاکہ مو وست رہے انشاءاللہ انجغه شما همکاری منی. و ایگو جای رفته در زور خود خود در نظر حکومت نیرین که اینه مو رفتی فلانی جای احتجاج منی، فلانی جای تظاهرات منی. ای کاراز تظاهرات نمیشه خو دیگه ترس نخرین. فقط ما مگم ترس نخرین، ورخطا نشین، زندگی خورمتر عادی ادامه بدین. هر روز که گو کار شد بزم روز شی توغم از اون پیش چرا جاگا پارا کنی. خدا تمام شما رو نگاه کنه. خدا هم کشور شم آزادی بایره، قراری بایره که شما در قراری در خورشی خوب از بورین مشکلات نداشته شین. سلامت باشین تمام شم.